بازدید رئیس جمهور از راهگذر ترانزیتی شمال غرب کشور، مسیری مواصلاتی به طول 107 کیلومتر که به صورت ریلی و جاده‌ای شرق به غرب آسیا را از خاک ایران به هم متصل می کند. کلاله و بعد از اون به موازات مرز سدی که تهران و باکو آن را نماد همکاری‌های مشترک دو کشور معرفی می‌کنند. این حالا یک اقدام و یک جلوه است از همدلی و همکاری بین ما. جلوه‌های همکاری ما شما همین سد، جاده و از این قبیل کارها بسیار بین ما وجود